سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و در هر کجای این کره خاکی که هستید. دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوام شما رو آشنا کنم با روش‌های تشخیصی که خودتون در منزل میتونید انجام بدید فقط با نگاه کردن به زبان خودتون توی آینه. با من همراه باشید، ویدیوی خیلی جالبی در پیش داریم. زبان یک ماهیچه بسیار هوشمند درون دهان هست که بخشش ارادی هست و بخش زیادش غیر ارادی و کمک میکنه به حرف زدن، کمک میکنه به جویدن، هضم غذا، چشیدن غذا و یک عضو فوق‌العاده هست در وجود انسان. روی اون انواع اقسام پرزهای چشایی و عصبهای مختلفی داره و شما میبینید که در ایام مختلف وقتی که زبان خودتون رو نگاه میکنید همیشه یک رنگ نیست، یا آدمهای مختلف زبانهاشون رنگشون با هم متفاوته. در یه بچه‌ای میبینید رنگ زبان سفیده، در یه بچه قرمزه. اینها علت داره و شما اینو بدونید که در زمان قدیم حکما و اون اطباء قدیم یکی از راه‌های اسکن کردن بدن و سونوگرافی بدن نگاه کردن به زبان بوده و به زبان نگاه میکردن و تشخیص میدادن فرد چه بیماری هایی داشته. حالا من از بین اونها میخوام چند مورد ساده رو خدمت شما بگم که شما هم متوجه بشید که الان وضعیت گوارشتون چطوره، وضعیت کبدتون چطوره، وضعیت مزاجتون چطوره و آیا عفونتی در تن دارید یا ندارید. اولا بهترین رنگ زبان کودکان هست، یعنی کودکان سالم، کودکانی که نرمال هستند. یک رنگ زبان قرمز صورتی مانند که روش لایه ها و جرم هایی نداشته باشه، این زبان یک فرد سالم هست. حالا گاهی اوقات میبینیم که رنگ زبان تغییر میکنه. رنگ اول رنگ سفید هست. میبینید که یک رنگ سفید، یک لایه مخاطی سفید رنگی روی زبان هست و این لایه مخاطی سفید رنگ نشان از غلبه یک اخلاطی در گوارش هست. یعنی گوارش این فرد سردیش زیاده و هضم خوبی انجام نمیده و این فرد نیاز هست که در واقع بدن خودش رو به سمت گرمی ببره. حالا اگر این لایه سفید و لایه مخاطی ضخیم بشه که شما حتی بعضی افراد مسواک هم میزنن، روی جرم روی زبانشون هم پاک میکنن، باز میبینن دوباره دچار یک سری جرم میشه. حالا ما به چگونگی شکل‌گیری این جرم ها نمیخوایم خیلی بپردازیم و این روند فیزیولوژی بدن، در واقع اتفاقات ریزی که میفته خیلی مباحث تخصصی هست. فقط میخوایم نکاتی رو بگیم که شما یه مقداری در واقع بتونید تشخیص های خوبی داشته باشید و از وضعیت درونی خودتون آگاه باشید. پس اگر لایه روی زبان سفید بود، نشان از سردی گوارش و عدم هضم خوب و احتمالاً حتی حالت تهوع بعضی وقت افراد دارن و اینها کسانی هستن که بایستی معده‌شون رو گرم بکنن. اگر این مخاطهای سفید از نیمه زبان به انتهای زبان بیشتر بود، یعنی رسوبات انتهای زبان زیاد بود، اینها افرادی هستن که گوارششون دفع خوبی نداره، یعنی اینکه روده بزرگ تنبلی داره و دچار در واقع رسوبات روده هستند و نیاز هست که ملین‌ها رو بیشتر بخورن و یه مقداری غذاهای با فیبر بالاتر مصرف بکنن که شستشو بده و در واقع جرمبری داشته باشه از روده ها. بعد میبینن که بعد از یک چند روزی، چند هفته‌ای که این فیبرها رو بیشتر استفاده کردن، اون لایه های مخاطی زبانشون هم نازک میشه و به مرور کم رنگ و به رنگ طبیعی برمیگرده. رنگ دوم رنگ تیره هست. یعنی شما زبان رو میایید نگاه میکنید، میبینید که رنگ تیره‌ای روی اون قرار گرفته. این رنگ هایی که میگیم عزیزان به شرطی که شما قبلش مواد رنگی نخورده باشید یا یک سری داروها استفاده نکرده باشید، چون افراد ممکنه برن مثلا مواد غذایی رنگی، آلبالویی، گیلاسی، موادی استفاده بکنن که رنگ رو تغییر بده. این شرایط نه. زمانی که شما چیزی نخوردید، بهترین زمان دیدن رنگ زبان صبح ناشتا هست. یعنی که شما از شب قبل چیزی نخوردید تا صبح و صبح میاد جلو آینه یک زبون درازی به خودتون میکنید
و رنگ زبانتون رو مشاهده می‌فرمایید. اگر رنگ زبان تیره باشه نشان از وجود سودا در تن هست. این افراد فکر و خیال زیاد میکنن، توهم زیاد میکنن، یه مقداری وارد فضاهای افسردگی دارن میشن. بنابراین اگر دیدین رنگ زبان زیاد شد بایستی غذاهای تازه بیشتر مصرف بکنن و غذاهای مونده و غذاهای ممنوعه رو که در این چنل بهش پرداختیم اونها رو استفاده نفرمایند. رنگ سوم رنگ قرمز هست. زمانی که قرمزی بیش از حدی روی زبان شما میبینید یا دور زبان قرمز هست، نشان دهنده حرارت بیش از حد بدن هست، حرارت بیش از حد کبد هست و این افراد نیاز دارن به اینکه خنکی بیشتر استفاده بکنن. خنکی چیا هست؟ خنکی مواد غذایی که اسیدیتشون بالا هست. به صورت کلی خنکی ها گسمزه ها، بیمزه ها و ترشمزه ها، اینها خنکی هستن. و گرم ها، گرم مزاج ها در مواد غذایی شیرینیجات، تلخیجات، شوریجات، اینها میشن گرمی ها. به صورت کلی عرض میکنم خدمت شما، حالا استثناءاتی داره، ولی سردیجات میشه گسمزه ها مثل خیار، مثل کدو، و ترشمزه ها مثل آلبالو، مثل لیمو ترش، مثل در واقع میوه های ترش، مثل مرکبات، اینها سردی هستند. و افرادی که دچار سرخی بیش از حد زبان میشن اینها نیاز دارن به مصرف خنکی بیشتر. با نگاه کردن این رنگ زبان خودتون، بزرگانتون، پدر و مادراتون میتونید وضعیت حرارت کبد اینها رو شما چک بکنید. اینها خیلی مهمه عزیزان. بسیار ساده است ولی بسیار کمک میکنه به اینکه شما بدنتون رو به تعادل نزدیکتر بفرمایید. رنگ چهارم رنگ مایل به زرد هست. گاهی وقت میبینید که رسوباتی روی زبان هست و یک لایه مخاطی زرد رنگی شما میبینید. اگر این لایه زرد رنگ رو دیدید نشان از اینه که فرد صفرای زیادی ترشح میکنه کبدش و این فرد بایستی غذاهای استفاده بکنه که ترشحات کبد رو کم بکنه نه زیاد. یعنی وقتی فردی دچار یبوست میشه، رودش خوب کار نمیکنه، صفرا دوباره بازجذب میشه از طریق روده ها به داخل خون و فردی هستش که میبینید حتی رنگ و روش هم یک رنگ و روی هستش که یه مقداری به زردی ممکنه بزنه توی نگاه یه طبیب. البته نگاه خیلی تیزی لازم داره چون ممکنه خیلی شدید نباشه، ولی شما با دیدن رنگ زرد بایستی به فرد ملایم بدید، خنک کننده تن بدید و کاهنده صفرا و سرکنگبین به عنوان یک نوشیدنی بسیار مناسب برای این افراد توصیه میشه. میبینید این افراد پرخاشگر هم هستن، یعنی شما با نگاه کردن رنگ زبان حتی میتونید بعضی از خصوصیات روحی رو هم تشخیص بدید. سیاه بود یه مقداری غم و غصه‌اش زیاده، زرد بود عصبی میشه، آنن از کوره در میره. اینو میتونید با دادن خنکی ها متعادلش بفرمایید. طرز تهیه سرکنگبین رو هم که برای تعادل مزاج ها هست در دیسکریپشن میذارن، این هم مشاهده بفرمایید. عزیزانی که میخوان به تعادل جسمی برسن حتما توجه داشته باشن که اینها بایستی به تعادل روانی هم برسن و تعادل روانی نیاز آموزش هست، نیاز به یادگیری و تمرین ذهن هست که توصیه ما نکات آموزشی چنل های آقای پروفسور دانش هست که در حوزه سلامت ذهن بهش میپردازن و چندین چنل دارن که خیلی چنل های مطالب خوبی دارن، ادمین های مختلف دارن از این چنل ها استفاده میکنن. توصیه میکنم حتما یه سری بزنید، خیلی به شما کمک خواهند کرد. شما رو به خدای بزرگ میسپارم، امیدوارم شاد و سرحال و سالم باشید. خدا حافظ. سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط. اینجا دفتر دکتر گرین لایف هست برای ویزیت شما عزیزان در کشور عمان، شهر زیبای مسقط. در خدمت شما هستیم، میتونید تشریف بیارید و از ویزیت های ما به صورت رایگان استفاده بکنید. بفرمایید داخل. اینجا محل بسته‌بندی و ارسال بارهای ارگانیک و مواد ارگانیکی هست که در دفتر گرین لایف بسته‌بندی میشه و به کشورهای اروپایی، آمریکا و کشورهای مختلف از عمان ارسال میشه. نشان سلامت ما و برند ما آرم دوگیلاس و این لوگو دکتر گرین لایف هست که هر وقت اینو دیدین با خیال راحت میتونید
در واقع اعتماد کنید به سالم بودن و طبیعی بودن محصولات. الان من در حال بسته‌بندی هستم برای ارسال به کشورهای مختلف. در سایت گرین لایف در خدمت شما هستیم.